سلام دوستان، امیدوارم حالتون خوب باشه، هیچ گونه مشکلی هم داخل زندگی نداشته باشین. هوشه پخته شد. آها. اینو اگر نمیخواستی همه رو الان بخوریم از کوچیک‌تره. آها آقا از سلام خانم چند سال کوچیک‌تره؟ 15 سال آقا بزرگتره. عجب چوب زدی جواد. یا خدا میخواد منو بزنه. سلام دوستان، امیدوارم حالتون خوب باشه، هیچ گونه مشکلی هم داخل زندگی نداشته باشین. راستش امروز دادگاهی داشتم و حالا مجبور شدم صبح زود برم دادگاه و چندین ساعت داخل دادگاه بمونم تا اینکه نوبت من بشه و با حالا دادیار یا همون قاضی صحبت کنم. من متهم شده بودم به این که جلوه آموزش پرورش رو خراب کردم و دروغ‌هایی علیه آموزش پرورش گفتم. خب من تمامی حقیقت رو به آقای قاضی گفتم. اون فیلمی رو که حالا من ضبط کرده بودم نشون به آقای قاضی نشون دادم. بردن وسایل شخصی مثل موبایل به دادگاه ممنوعه، به خاطر همین از آقای قاضی خواستم کانال من رو داخل یوتیوب سرچ کنه و اون ویدیو رو از موبایل خودشون نگاه کنن و ببینم من چه چیز دروغی گفتم. خب آقای قاضی هم نگاه کرد و از من سوالاتی پرسید که آیا واقعا این مدرسه حدود 14 سال معلم نداشت و من این واقعیت رو گفتم و حرف هایی که خود روستاییان هم زده بودن رو به آقای قاضی نشون دادم. گفتم این روستایی مونو نزدیک 40 دقیقه پیاده روی برای بزرگسالا فاصله داره و برای کودکان مسلماً بیشتر و البته خطرناک تر هم هست. به خاطر همین هنگام بارندگی، هنگام زمستان و پاییز دانش آموزان نمیتونن به اون مدرسه برن و خاطر همین ترک تحصیل میکنن و من فقط از واقعیت فیلم گرفتم. قاضی وقتی این حرفا رو از من گرفت من رو دوباره ارجاع داد به آموزش پرورش، مشکلم رو با آموزش پرورش حل کنم و من از اون پرونده تبرئه شدم. با آموزش پرورش رفتم و کل داستان رو گفتم و یک تعهدنامه از من گرفتن که دیگر از این ویدیوها نسازم و جلوه آموزش پرورش کشور رو خدشه‌دار نکنم. ولی خب تنبیه هم شدم. تنبیه از این جهت که حدود 3 ماه از حساب بانک ملیم دسترسی ندارم، از دسترسی خارج شدم. مثلا حقوقی که چند روز پیش واسه من واریز شده بود بلاک شده در بانک و نمیتونم از اون پول استفاده ای کنم. حالا میخوام اون پولا رو هم بهتون نشون بدم که دوباره من رو متهم به دروغگویی نکنید و نگین که حسابهای تو بلاک نشد. میخواستم در مورد یک تصمیم بسیار جدی صحبت کنم و این که احتمالا فردا این روستای سردش رو واسه همیشه ترک کنم و اینجا زندگی نکنم، چون واقعا ضعف بسیار نامناسبی داره و تیراندازی ها هر روز شنیده میشه. روزی نیست که در این منطقه درگیری صورت نگیره با چاقو، با اسلحه. چند سال پیش واقعا سردشت خیلی خیلی عالی بود، ولی خب متاسفانه
متاسفانه درگیری ها شدتشون بیشتر شده. قبلا هم درگیری ها بود، ولی خب شاید در سال 1 بار یا 2 بار درگیری ها رخ میداد، ولی الان هر روز این درگیری ها رخ میده. حتما مشاهده کردین که حالا ویوی فیلم های من نسبت به بقیه خیلی کمتر هستش، با اینکه حالا شاید از کسی سوء استفاده نمی کنم، از بچه ها سوء استفاده نمی کنم، از خشونت استفاده نمی کنم. شاید دلیلی که حالا ویدیوهای من کمتر ویو میخونم به خاطر همین هاست که به خودم اجازه نمیدم از خشونت استفاده کنم، از احساسات شما بینندگان عزیز سوء استفاده کنم. میخوام در مورد یک موضوع باهاتون صحبت کنم، این که چرا من چنین کاری رو انجام نمیدم و کانال های عشایری، کانال های طایفه حسین پور چگونه آبروی چندین ساله ما رو خدشه‌دار کردن. علاوه بر یوتیوب، داخل پیج‌های اینستاگرام کلیپ های کوتاه از این درگیری ها وایرال شده و کل مردم منطقه از جمله استان اصفهان و شهرستان های اطراف لردگان دارن کل مردم لردگان رو مسخره میکنن و چون حالا ما واقعا به این شکل نیستیم، در واقعیت به این شکل نیستیم که همچین رفتارهایی رو از خودمون نشون بدیم. ما قبلا حالا پول میدادیم تا آبرو خریداری کنیم، ولی الان آبرو رو داریم میدیم تا پول به دست بیاریم. نمیدونم واقعا دلیل این همه تغییر چیه. شاید حسادت دلیل اصلیش باشه، این که فلان کانال داره با همچین رفتارهایی ویوی بیشتری میگیره و از اون ور درآمد بیشتری داره، پس ما باید همین شکل انجام بدیم تا از اون شخص عقب نیفتیم و پیشرفت بیشتری داشته باشیم. ولی خب در دراز مدت مطمئن باشین که اثرات این کانال‌هاشون رو خواهند دید. پول حرومی که وارد زندگی یک شخص بشه، مطمئن باشین زندگی اون شخص متلاشی میشه. اینو به چشم دیدم. کسانی که حالا کانال عشایری داشتن و در اون کانال ها دروغ‌های بسیار زیادی رو به بینندگان میگفتن و کمک های زیادی هم دریافت کردن. متاسفانه زندگی اونها از هم پاشید و یک روز آرامش هم در زندگیشون وجود نداره. من هیچ گونه حالا دروغی از زندگی خودم بهتون نگفتم و دوست دارم که همینجوری صادقانه باهاتون رفتار کنم. خیلی دوست دارم جاهای ایران رو بهتون نشون بدم و حتما این کار رو هم انجام خواهم داد. حتی اگر 1 نفر ویدیوهای من رو تماشا کنی، همین کار رو انجام خواهم داد. شاید فضای مجازی این کار رو با ما انجام داده که فکر کنیم 15 لایک یا 1000 لایک کمه، ولی در واقعیت به این شکل 1000 نفر حرفای من رو پسندیده، ویدیوهای من رو پسندیده. پس باید به خودم افتخار کنم که بدون هیچ خشونتی، بدون هیچ دروغی نظر شما رو جلب کردم.
این حرفایی بود که باید بهتون میگفتم و امیدوارم که این کانال ها بیشتر آبروی طایفه حسینپور رو نبرن. اینها به قول شما دوستان عزیز کولی نیستن و اشایر هم نیستن. من خودم نیز اشایر نیستم و سبک زندگی اشایری واقعا ندارم. هیچ کدوم از این کانال ها سبک زندگی اشایری ندارن. اشایر واقعی اشایری هستن که یک جانشین نیستن، اشایری هستن که با طبیعت سازش دارن، نه کسانی که به طبیعت لطمه میزنن، نه کسانی که فرهنگ اشایر رو به نمایش نمیذارن و فقط بلدن خشونت به کار ببرن، بلدن فرهنگی رو به شما دوستان عزیز نشون بدن که در واقع فرهنگ ما نیست. کاش این کانال ها به حدود 2 سال پیش برگردن، کانال هایی که در ابتدا از زندگی روزمره خودشون فیلم برداری میکردن و اون رو به نمایش عموم میذاشتن. من حالا کانال هایی رو هم مشاهده کردم که قبلا هیچ گونه دروغی داخلش وجود نداشت، ولی متاسفانه روز به روز این دروغ ها دارن وارد کانال های دیگه هم میشن. از من سوال پرسیدین کدوم کانال ها حقیقت دارن و دروغی داخل اونها وجود نداره. من به صورت قاطع و سریع بهتون میگم کانالی نیست که در اون دروغی وجود نداشته باشه و باور کنید حرفایی که میزنم صادقانه هستش، نه از روی حسادت. امروز وقتی به دادگاه رفتم و وارد کافه شدم، کافه یاسر خالدی، متاسفانه چندین نفر شروع به تمسخر طایفه حسینپور کردن. واقعا حرفی نداشتم به اونها بگم. مثلا یک نفر به من گفت از چه تا حالا زنهای طایفه حسینپور شبیه بروسلی مبارزه میکنن و کنشو کار شدن. یک ویدیوی رو من نشون داد که یک دختر به صورت شرم‌آوری حالا پدر خودش رو کتک میزد. وقتی اون ویدیو رو دیدم واقعا هنگ کردم. وقتی اون ویدیو رو دیدم کل مشکلاتی که خودم داشتم رو فراموش کردم و به این فکر کردم چرا ما داریم با خودمون همچین کارهایی رو انجام میدیم. خب برسیم به سوالات شما دوستان عزیز. قبل از این که حالا به سوالاتتون پاسخ بدم، یک نفر از من انتقاداتی داشته و گفته همیشه این کارها رو انجام میدی و پیشرفتی حاصل نمیشه. شما هیچ چیز با عمران درست نمیشود، نه پیکنیک، نه موها، نه غذا خوردن روی زمین، نه روی زمین خوابیدن. لباس ها گاهی رنگ نادرست دارن، ماشین هم باید عوض شود. خب دوستان ببین،
در مورد موهای من حالا انتقاد کرده چرا موهاتو کوتاه نمی‌کنی؟ خب هر کسی یک سلیقه‌ای داره به نظر من و باید به سلیقه همدیگه احترام بذاریم. شاید یک دلیل شخصی وجود داره که من گذاشتم موهام بلند بشن و از کوتاه کردن اونها امتناع میکنم. در مورد عوض شدن ماشین هم باید بهتون بگم اگر من بخوام ماشین خودم رو بفروشم خیلی کمتر از اون مبلغی که خریداری کردم از من خریداری میکنم. پس بهتره که ماشینم رو به فروش نرسونم. در مورد حالا غذا خوردن روی زمین گفتین، خب این فرهنگ ماست و وقتی من میز ندارم چگونه روی میز غذا بخورم و اینکه من اولویت‌های بیشتری داخل زندگیم هست تا اینکه یک میز خریداری کنم. در مورد رنج لباس ها از من پرسیدیم، از من انتقاد کرده دوست عزیز. من همه جور رنج لباسی دارم: سبز، تیره، مشکی، سفید و انواع رنج ها رو من واقعا دارم و همه رنگ ها رو واقعا دوست دارم، ولی رنگی رو که بیشتر از همه دوست دارم رنگ مشکی. از من انتقاد کردین که چرا با خواهرم وقتی رفتم مسافرت به اون کمک نکردم در غذا پختن. خب من در آشپزی واقعا ماهر نیستم و اینکه شب گذشتهش اصلا استراحت نکردم به خاطر فکر زیاد و وقتی اون پیاده روی رو هم انجام دادم واقعا خسته شدم و وقتی هم خواستم با خواهرم کمک کنم اجازه نداد این کار انجام بدم چون دید واقعا خسته شدم و میدونم سوالات بسیار زیادی از من پرسیدین ولی واقعا نمیتونم داخل این ویدیو جواب بدم چون شاید دارم زیادی شخصی میکنم و به صورت شخصی سوالاتون رو جواب میدم. پس سعی میکنم که در ویدیوی فردا تمام سوالاتی که حالا در این ویدیو یا ویدیوهای گذشته پرسیدین جواب بدم. امیدوارم هر کجای جهان هستید یک زندگی شاد، پیروز، موفق، پر از برکتی داشته باشیم. قبل از خداحافظی هم باید بهتون بگم یه کلیپی آماده کردم، امیدوارم که از این کلیپ هم لذت ببرید. مثل همیشه دوستتون دارم و مواظب خودتون باشین. خداحافظ. ظهر بود و آفتاب کوهستان بسیار سوزان، اما دلیل خوبی برای بیکاری نبود و زمان دوشیدن گله توسط زنان خانواده فرا رسیده بود. بله. بیا کمک بده گذار رو بدوشی. گذار رو؟ بله. کدوم رو بگیرم؟ همین گذار رو بیار ایجاد بدوشی. آره میتونم. بله. آره چیکار کنم؟ بیا جمعش کن بیار ایجاد بدوشی. کدوم رو بدوشی جمع کنم؟ همشه. باشه. همشه جمع کنه بیار. بیایید این بر. بودو. این دنبال من اومده، چقدر باحاله. نگاش بکن چقدر خوشگله. برو. جا. اینم بیارم؟ نره که نمیشه دوشید، باید مادر رو بیارم. اینو نگاه کنید چقدر بزرگه، مثل گوساله میمونه ماشاءالله. برو. بیا همیشه اونجا جمع خانم، همه رو یه جمع کنم. همه رو جمع کردم. وقتی که اینقدر باد شدید میشه تمام این خاک و خل و اینا میره تو شیر. چه شود
کار در زندگی عشایر تمومی نداره و میتونه خسته کننده باشه، اما همین کارهاست که باعث سلامت روح و جسم عشایر و طبیعت نشینانه. چرا که بدن انسان برای پشت میز نشینی طراحی نشده. بیشک برای شهرنشینان که در چنین سبک زندگی تربیت و زندگی نکردن، این سبک زندگی بسیار دشواره. اما همین کارهای عشایری برای خیلی از گردشگران در روزهای سفر تجربه‌ای پرهیجان و جالبی محسوب میشه و میشه گفت که کار کردن در کنار عشایر برای گردشگران یکی از جاذبه‌های سفر به حساب میاد. آقا جواد اینا خسته هستن، بیا کمک کن. ما بیام با جمعی خانم ما بریم بدوشیم؟ بریم جمعی خانم. قطره کامل قطره. نه قطره گم نیست. حواست باشه نریزی شیرین. چشم شو نمیزم. وای جلو بشینی تفاوت سخته. خب اینو میگم بدش. الان میاد. آها. سالی ساقمون. باید محکمش دلم نمیاد. تو میترسم پشت دردش میاد. با اینکه در کارهای عشایر مهارتی ندارم، اما کار کردن و زندگی حتی برای چند روز در کنار این مردم عزیز و مهربون انرژی بسیار زیادی به من میده. بعضیش نشونو گیریم ضعیفه. نمیتونی بدوشی. این سخته. ولی اینم دوشیدم دیگه. چرا دیگه؟ عشایر همه کارش سخته. خدا وکیلی سخته. مخصوصا توی این خاک و خون. ای هوشه. هوش. ای وای راست میگی بز خر نیست، ولی این کاری که دارم میکنن کار ناجوانمردانه ایه. نمی‌ذارم کارو بکنم. جمیله خانم میگه تو باید گاو هم بدوشی، باید شتر هم بدوشی. البته عشایر قشقایی گاو و شتراشون رو سال‌هاست که فروختن و دیگه فقط بز و گوسفند دارن. متأسفانه. حالا 4 تا از گوسفندا رو یعنی بزا رو دوشیدم. ولی اگر این پارچه رو ننداخته بودن این رو، تمام این شیرها از بین رفته بود، برای اینکه روش یه عالمه خاک نشسته. ولی این صافیه. صافیه خیلی خوب. اینو بیا بدوش. هی دوشیدن واقعا کار سختیه. برای همین خیلی صنعتیش میکنن. سنتی واقعا کار سختیه. مایچه‌های دستم همش گرفته. وای جمیله خانم مأموریت انجام شد. خوب بود؟ خوب کمک کردم؟ دست درد نکنه. همه جام شیری شده. مرسی. بریم. دست درد نکنه. هنوز دیوانه بالا قاچی دیگه. سفر میون عشایر با فرهنگ و مهمون نواز ایران همیشه باعث شده تا حال روحی خوبی داشته باشم و نگاه هم مثل نگاه طبیعت نشینان نسبت به زندگی زیبا و پر امید باشه. در همون زمان که جمیله خانم به همراه عروسش مشغول دوشیدن دام بود، ترلان بانو همسر بزرگ آقا رضا هم مثل همیشه مشغول کار بود. از اونجایی که کار بخش بزرگی از زندگی قشقایی رو در بر گرفته، زنان و مادران از شعرخوانی یا خوندن لالایی در کار استفاده میکنن تا فضای خشک و یک نواخت کار رو با هنر شعر و آوا لطیف و زیباتر کنن. بیشک زندگی عشایری در طبیعت دشواری‌های زیادی داره و در نگاه شهرنشینان این سبک زندگی شاید بسیار دشوار و غیر قابل تحمل باشه. اما این تمام ماجرا نیست و قشقایی‌ها در کنار زندگی دشوار عشایری چیزهای زیبای زیادی دارن که برای دیدن اونها باید چشم‌ها رو شست و زاویه نگاه کلیشه‌ای رو کمی تغییر داد. در زندگی عشایری والدین و فرزندان زمان بیشتری در کنار هم هستند و روابط بسیار گرم و عاشقانه‌ای میون این خانواده‌ها در جریانه. حس وحدت و همدلی میون این جوامع بسیار قدرتمنده و همیاری میون این انسان‌ها موج میزنه. اونها از مسائل و مشکلات خانواده و فامیل و همسایگان مطلع میشن و همواره برای رفع مشکلات همدیگه تلاش میکنن.
عشایر قشقایی در این سبک زندگی یاد میگیرن که چطور در مقابل مشکلات پیروز باشن و حضور امید در زندگی اونها بسیار پررنگه. اونها برخلاف بیشتر شهرنشینان مصرف کننده نیستن، بلکه تولید کنندگانی خودکفا و سخت کوشن. اونها از آب و هوای بسیار پاک در زندگی بهره مندن و استرس در زندگیشون چندان دیده نمیشه. خوراک عشایر قشقایی بسیار ساده و سالمه و از محصولاتی کاملا محلی و طبیعی تشکیل شده. در کنار این نکات مثبت، هنر در تمام زندگی قشقایی جاریه. از موسیقی و شعر و پرورش اسب‌های اصیل گرفته تا بافته‌ها و معماری زیبای خونه‌های رنگیشون. و در کنارش پوشش لباس‌های بسیار زیبای زنان قشقایی رنگ و شادی و هنر و آرامش رو در طبیعت برای اونها در این زندگی ساده به ارمغان آورده. یوزی کار زنا سخت‌تره یا مردا؟ یعنی مردا بیشتر کار میکنن یا زنا؟ نه، مردا کارشون کجا؟ کار که میکنن دیگه. بابا من دیدم کوروش و کسرا همش میرفتن گله رو تو گرمای آفتاب میگردوندن. اون که کار سختی نیست. دیگه چه کاری میکنن مردا؟ هیچ. فقط میخوابن. ولی واقعا راست میگه. مردها البته خیلی کار میکنن، اما زنا در مقابل مردا خیلی بیشتر کار میکنن. شاید بشه گفت 6 برابر 7 برابر مردا کار میکنن و از همه زودتر بیدار میشن، از همه دیرتر میخوابن. فیزا چرا ادامه تحصیل ندی؟ تو تا کلاس سوم راهنمایی خوندی؟ آره. چرا ادامه ندی؟ رتبت خوب بود یا نه تنبل بودی؟ نه، رتبه‌ام خوب بود ولی نذاشت. چرا؟ دیگه نذاشتن، شرایطش جور نبود. چرا شرایطش جور نبود؟ شرایطش سخت بود، چون تو خانواده‌مون کسی که بخواد کارهای خونه رو انجام بده نبود. خب دیگه خواهرات نذاشت. بودن که؟ نه، خواهرام نبودن، اونا رفتن. ما که ازدواج کردن دیگه تو نتونستی درس بخونی؟ آره دیگه نذاشت. یعنی تو به خاطر اینکه خواهرات رفتن مجبور شدی بمونی خونه و به پدر مادرت کار بکنی؟ آره. خب وگرنه اگر میموندن پدر مادر اجازه میدادن بری درس بخونی؟ آره. مشکل نبود؟ نه. پس چرا اول گفتی نذاشتن؟ نذاشتن دیگه. به خاطر همین قضیه. به خاطر. یعنی اگه خواهرات میموندن تو میتونستی درس بخونی؟ آره اگه اینجا بودن آره. من داشتم با کوروش صحبت می‌کردم، گفتش ما خیلی رسم نداریم. با بابات هم صحبت کردیم، گفت ما رسم نداریم دخترها خیلی درس بخونن. چرا؟ دیگه واسه خودشون یه رسمی داره. از قدیم همینجوری رسم بوده که دخترها کمتر. از قدیم همینجوری. اصلا درس نخونن یا نه؟ مثلا تواضع بگن دیگه ولش بکنن. کم، فقط در حد خوندن و نوشتن یه تابلو یا خب تو هم خوب بلدی ببافی، کلا توی هنر بافندگی قشقایی خیلی واردی. چرا مثلا اجازه نگرفتی که بتونی درس بخونی توی زمینه هنر و تو زمینه بافندگی بتونی مثلا هم تحصیلش داشته باشی هم تجربهش؟ خب خیلی اینجا خوب دارید. دیگه همشون مخالفت کردن، منم دیگه نتونستم. من الان که دارم با فیروزه کار میکنم، البته من که کاری نمیکنم واقعا، نتونستم هیچ کاری انجام بدم، ولی همینجوری خیس عرقم. بعد تو این گرما این همه لباس هم میپوشن، در کنار این آتیش واقعا کار کردن خیلی سخت میشه. شرایط کار برای زنای عشایر خیلی سخت‌تر از کارهای مرد هاست، ولی خب واقعا آدم میبینه که بدن آداپته میشه. یعنی اگر آدم خیلی تو این زمینه توی شرایط سخت کار بکنه بدنش آداپته میشه. اول که آدم نگاه میکنه، من به عنوان یه مرد وقتی نگاه میکنم فکر میکنم که نمیتونم کارشون ادامه بدم یا حتی انجامش بدم، اما میبینم وقتی فیروزه با 18 سال سن اینقدر سخت داره صبح تا شب کار میکنه، به این نتیجه میرسم که هر کاری شدنیه، فقط استمرار میخواد، بعد سختی شدن باید بپذیره. کار کردن توی طبیعت، زندگی کردن توی طبیعت خیلی لذت بخشه، اما سختی‌های خیلی زیادی هم داره که کسی که بخواد این لذت‌ها رو در طبیعت داشته باشه باید از پس این سختی‌ها بر بیاد و اون سختی‌ها رو تحمل بکنه. خیلی‌ها فکر میکنن که مقوله گردشگری فقط همینه که بیان بگردن توی این خانواده‌ها یا توی طبیعت و ازش لذت ببرن. اونها هستش، ولی در کنارش کار کردن با طبیعت نشینان خودش خیلی لذت زیادی داره، با اینکه سختی‌های خاصی داره، اما همین که آدم کارهای جدیدی رو انجام میده که در طول روز توی شهر هیچ وقت تو زندگیش انجام نده، خیلی میتونه مفرح باشه و واقعا هم تجربه زیادی آدم کسب میکنه و حس خیلی خوبی آدم میگیره وقتی کنار این آدم‌های عزیز و مهربون چیزای جدیدی یاد میگیره. اصلا انرژی که این آدم‌ها و کارهاشون دارن، اون انرژی مثبتشون خیلی حال خوبی به آدم میده و توی این فضا کارهای جدید میتونه خودش بخش خیلی لذت بخشی از گردشگری باشه و سفر معنای جدیدی پیدا میکنه
وقتی آدم میتونه کارهای جدید در کنار این مردم تجربه بکنه، البته که میتونه یاد نگیره چون سخته، ولی میتونه تجربهش بکنه. 3 تا دیگه مونده. این که نمیخواد برگردم، اون گذاشت روش دیگه. آقا رضا آخر کار خودتو کردی؟ من نگفتم نکش. ما وظیفمون، ما رسم قشقایی رسممون برای مهمونمون باید کره بکشیم، باید وظیفمون رو باید انجام بدیم. خدا شاهده انتظار نداشتم اصلا حیوان بکشی. همین غذای ساده که دوست خودتون استفاده می‌کنید من همونا رو می‌خوردم، خیلی هم دوست داشتم. نه میدونی ما رسممون رو باید پذیرایی با مهمانمون بکنیم. عزیزم اون غذای به درجه که اصیل قشقایی باید درست کنیم. من نظر لطفته. خدا من راضی نبودم. اون رسم و رسوماتی که خودمون داریم باید عزیزمی غذا انجام بدیم. چه بویی میده. داد دستم این سیرابی رو گفت برو بشور. چون گفتم خودم میخوام غذا رو بپزم. حالا این سیرابی رو باید حسابی بشورم. وای وای چه بویی داره. فکر کنم شستنش منو بیهوش کنه. ای داده بیداد ایوب عجب بویی میده. ایوب پسر بزرگ آقا رضا از عسلویه اومده اینجا به باباش کمک کنه، ولی با پدیده‌ای به نام شستن سیرابی توسط من مواجه شده و الان باید به من کمک کنه. چه بویی میده ایوب. مهمون نوازی در خونه عشایر قشقاییه و اون روز آقا رضا حسابی منو شرمنده کرد. از اونجایی که من به یادگیری و پخت غذاهای سنتی و اصیل ایرانی علاقه زیادی دارم، خودم هم دست به کار شدم. البته قسمت شستن سیرابی برای من سخت‌ترین قسمت پخت قاورمه بود. خب با ایوب نشستیم حسابی این سیرابی رو شستیم. البته من شستمش، خیلی هم کار سختی بود و خیلی هم بوی بدی میداد. بعد که اونو شستم تمیز شد، گوشت‌ها رو خورد کردیم و با روغن حیوانی اینا رو ریختیم توی قابلمه و قراره که قاورمه بپزیم. یه غذای کاملا اصیل و قشقاییه که من هنوز سالا اسمش هم نشیده بودم. ما در این قاورمه رو چجوری باید بپزیم؟ باید بریزی تو چاله. خب ترلان خانم قراره به من آموزش بده، همسر اول آقا رضا. خب اینو گذاشتیم رو چی؟ چاله؟ با آتیش میگی چاله؟ چاله. خب گذاشتیم رو چاله. حالا چیکارش باید بکنیم؟ حالا باید نمک بریزی. خب بعدش قراقورت بریزی. قرقروت. فلفل. درسته. دیگه چی؟ دیگه پیاز. آها. همین. خب بعدش میذاریم بپزه آب. بعدش که پخته. خب آبش هم باید بره. آبش باید سرخ بشه، آبش خشک بشه. خشک بشه. بعدش واسه میریزیم تو تو سیرابی. شما بهش شکنبه میگید، چی میگید بهش؟ ما میگیم شکنبه. شکنبه. خب بعد از اینکه این کارا رو کردیم حسابی پخت با ادویه سرخ شد، این گوشتا رو میریزیم توی شکنبه یا همون سیرابی و بعدش داخلش چربی خود اون گوسفند رو میریزیم توش و درش رو میبندیم. بعد درش رو با چی میبندید شما؟ با چی؟ با سیم مثلا؟ با سیم که درش رو بستیم بعد چیکار میکنیم اون وقت؟ اون وقت بازم تابه بریزیم. تابه رو میذاریم روی این چاله یا رو آتیش که داغ بشه دیگه. سرخش میره. یعنی بعد سیرابی رو میذاری روی تابه سرخ بشه. سرخ میشه. فقط من نمیدونم با بوی سیرابی چی کار میکنن. این بوی سیرابی بوی شکنبه از بین میره؟ از بین میره. ببینیم تعریف کنیم. این از این. حالا وایسیم ببینیم چی میشه. چقدر باید بشینیم تا بپزه؟ یه ساعت نمیشه. یه ساعت دیگه؟ به عجب عطری هم داره. با این ادویه ها و این پیازا همین جوریش الان خوردنی و خوشمزه است. حالا بره این تو میخواد چی بشه؟ من فکر کنم این غذا رو اون زمانی کشف کردن یا اختراعش کردن یا به وجودش آوردن که هیچ ظرف غذایی نبوده برای اینکه اینو غذا رو بتونن بپزن به این شکل و شاید البته و بهترین ظرف رو همین سیرابی با خودشون فکر کردن مردم اون زمان، شاید 5000 سال پیش. من نمیدونم این غذا مال کیه، ولی خب این غذا مال زمانیه که احتمالاً هیچ ظرفی وجود نداشته و همچنان این توی فرهنگ قشقایی ها باقی مونده که بتونن از شکنبه یا همون سیرابی یک گوسفند به بهترین شکل استفاده بکنن، هم به عنوان ظرف و هم به عنوان نگهدارنده. ترلان خانم این غذا رو اگر این تو بپزی توی سیرابی توی شکنبه چقدر میمونه؟ اگر جایش خنک باشه 1 ماه میمونه. اگه جاش خنک باشه 1 ماه میمونه داخل سیرابی.
بعد هر وقت بخواید میتونید ازش بردارید بخورید نه؟ این استخونا باعث نمیشه که پاره بشه سیرابی؟ نه خیلی که خیلی نمیخواست بمونه. آها یه خورده میمونه توش و سرخش میکنید اون تو، یعنی در حقیقت سیرابی هم خودش پخته میشه که خراب نشه. درسته؟ تنها خانم تا حالا چند بار قاورمه پختی؟ خیلی. عجب چیزی شد. بذار خیلی باحال شده. دوست دارم همینجوری یه جا بخورمش. مادر همینجوری بزنم داخلش. خب حالا اینو میذاریم این تو، بعدش میذاریم روی اجاق میپزه. توش روغن هم میریزی یا نه دیگه؟ روغن نمیخواد. نه دیگه هیچی نمیخواد. بالاخره بعد از 2-3 ساعت تلاش ترلان خانوم و من و آقا رضا و آقا ایوب یه ناهار درجه یک آماده شد به نام قاورما. اینم قاورما. چقدر باحال قیافش. من تا حالا تو عمرم نه اسم این غذا رو شنیدم و نه رسمش رو دیدم و نه عکسش رو دیدم. آقا رضا بسم الله. چجوری میخورنش؟ بفرمایید چجوری میخورن اینا باید بذاریم داخل اون. بفرما. خیلی زحمت کشیدی ها. والا ما همون نماز هم میخوردیم برامون خوب بود. برای ما خوب نبود. ما مخلصیم. شما عزیز مایی. با چاقو باید ببریش سیرابی رو. چجوری میخوای از من فکرم درشو باز میکنی. نه. اون در دیگه چفت شد بسته شد نه؟ پخته شد. آها. اینو اگر نمیخواستی همه رو الان بخوریم شما خورد از ترش برمی داشتید؟ کم کم برمی داشتیم. میمون مثلا 15 روز 16 روز 20 روز میمون داره؟ قناعت میکردید. عجب چیزی شده این. چقدر باحال. چه روغنی توشه. اینم میگن قاورمه ترکی. خیلی باحاله. من این همه غذا بین عشایر و اقوام ایران خوردم تا حالا و یاد گرفتم ازشون. اینم میگن غذای ترکی. همچین چیزی ندیده بودم تا حالا. قاورمه ترکی. به غذای اصیل ایل قشقایی. ای والله به ایل قشقایی. دم شما گرم. بسم الله. بسم الله بفرم. این هم بوشا. عجب بویی داره. هم عطر چربی خودت کهره میگی شما به بچه بز کشتن. آره یه بره بز کشتن. بره کهره بهش میگن. به بزغاله میگن کهره. بعد هم عطر چربی اونو میده، هم عطر روغن حیوانی میده، هم عطر پیاز و ادویجات مخصوصی که خودشون ریختن. ببین چه مزه‌ایه. بذار اولش خالی بخورم مزه خودش چجوریه. ایوب عجب چیزی درست کردیم. دستمون درد نکنه. واقعا دستمون درد نکنه. ایوب حالا خوب پخته خوب شسته بودمش نه سیرابی رو. خیلی خوشمزه است. واقعا خوشمزه است. یکی از لذیذترین کباب که نمیشه گفت، لذیذترین غذاهاییه که با گوشت پخته شده و واقعا من تا حالا همچین غذایی که با گوشت انقدر خوشمزه پخته شده نخوردم. بعد این پنبه شده، این پنبه است دقیقاً. به به. با نونت ترکی. خودتون میگید نون ترکی آره؟ نون نازک. بهش چی میگید به نون ترکی؟ شما به نون خودتون چی میگید؟ نون ترکی چی میگید بهش؟ میگیم نون نازک. یوخه. نان یوخه میگید بهش؟ به نون نازکی که قشقایی‌ها میپزن بهش میگن نان یوخه. البته خشکه، بهش آب میزنن بعد میشه خورد و برای اینکه بتونن نگهش دارن باید خشک بشن این نون. واقعا خوشمزه است. دستتون در نکنم. خیلی لطف کردید. دیگه چه غذایی دارن قشقایی‌ها که خیلی محلی باشه ولی با گوشت نباشه؟ با گوشت نباشه؟ آره گوشت توش نباشه. مثلا بعضی کشک بادمجون دارن آقا رضا. شما چی دارید؟ ما با گوشت سر کله میزنیم. آش دوغ درست میکنیم. آش دوغ دارید؟ آش دوغ درست میکنیم بعد کله کره هم منازیم داخلش بسیار خوشمزه. نه بابا. بله. آش دوغ توش کله بز مینازن. اسمش چی میشه؟ ما به ترکی میگیم ماستافا. ماستافا؟ عجب چیز عجیب غریبیه این. به لفظ ترکی ماستافایه. ماستافا با کله.
اگه به لفظ فارسی میگیم آشدوغ. من اصلا تا الان همچیزی نشیدم. آشدوغی که ما میپزیم سبزی روش داره، بعد نخود داره، سبزی‌های مخصوص داره، نخود داره، یه خورده برنج داره با دوغ، همین. سیر هم توش میریزن، نعنا داغ هم میریزن. ولی کله بز توش نمیندازن. کهره نبود. آره بزغاله، یعنی بزغاله. کله یه بز کوچیک میزی توش، لذیذ میشه بکنم. یکی از جاذبه‌های سفر برای گردشگران تجربه آشنایی با غذاهای جدید و استفاده از خوراک سنتی هر قوم به حساب میاد. اما یادگیری اون خوراک‌ها هم برای من اهمیت زیادی داره. بی اغراق خوردن قاورمه زیر سقف زیبای سیاه چادر قشقایی یکی از لذت بخشترین قسمت‌های سفرم بود. اما بودن در میون طبیعت نشینان و استفاده از خونه‌های سنتی و خوراک محلی و همینطور صنایع دستی اونها از طرف گردشگران مسئول میتونه باعث رویدادهای بسیار مهم و با ارزشی باشه. اقامت در سیاه چادرها و خونه‌های روستایی که از معماری اصیلی برخورداره، انرژی مثبت زیادی به انسان منتقل میکنه. خونه‌هایی که به تمامی از طبیعت ساخته شده و همنشینی در کنار این انسان‌ها هم خالی از لطف نیست. چرا که گردشگران میتونن چیزهای زیادی از اونها بیاموزن و از شنیدن تاریخ شفاهی و خاطرات این انسان‌های بزرگ لذت ببرن. این آقا چکم انتظارا تا گرم گلزله یارای. در صورتی که در صنعت گردشگری برنامه ریزی خوبی برای زندگی عشایر و روستایی ها بشه و گردشگران از چادرهای عشایر یا خونه های محلی برای اقامت استفاده کنن و هزینه اقامت در این معماری های بسیار کهن و با ارزش رو بپردازن، بیشک جوامع روستایی و عشایر از معماری خودشون به طور جدی محافظت میکنن و باعث احیاء این نوع معماری خواهند شد. معماری های اصیلی که کم کم در حال نابودی هستند و جاشون رو داره 4 دیواری های نازیبای سیمانی و آهنی پر میکنه. استفاده از خوراک محلی و طبیعی عشایر منافع زیادی برای گردشگران داره. اونها با هزینه‌های نه چندان زیاد غذاهای محلی و جدیدی رو کشف و تجربه میکنن. خوراکی که از مواد کاملا ارگانیک و طبیعی مهیا شده و بسیار تازه، سلامت و مفیدتر از محصولات تراریخته و صنعتی که در شهرهای بزرگ وجود داره. جامعه محلی وقتی با استقبال گردشگران مواجه میشه و منافع خوبی به دست میاره، پی به این دارایی‌های با ارزش میبره و از باغداری، کشاورزی، زنبورداری و دامداری به بهترین شکل حفاظت میکنه و در کنارش خوراک‌های محلی که کم کم در حال فراموشیه دوباره جون میگیره و از اونها که جزوی از میراث با ارزش فرهنگی ایرانه محافظت میشه. موسیقی میان مردان و زنان قشقایی بسیار با ارزشه و شعر و آهنگ اون از طبیعت و زندگی عشایر این قوم الهام گرفته میشه. عاشق‌ها، چنگی‌ها و ساربانان گروه‌های نوازنده در ایل قشقایی هستند. قشقایی‌ها از روز تولد تا آخرین روز زندگی با شعر و موسیقی دوست و همدمن و موسیقی در جنگ و حماسه و جشن‌ها و همچنین در مراسم غم و اندوه در زندگی اونها جاریه. Virdi banay bulbulede ha yaman ha yaman Çarvanar gillengile ha yaman ha yaman. خب عالی بود، واقعا صورت عالی بود، خیلی قشنگ بود. آدم که موسیقی قشقایی رو میشنوه اصلا دلش میره توی صحراها و توی دنا و توی کوهستان‌های سمیرم و آدم خودش تو همون قشقایی حس می‌کنه. مضمون شعرهای قشقاییام خیلی هم حماسیه. اوایل حماسی، یعنی شاید 95% به 5% حماسی، به اصطلاح عجین با عاشقانه بوده. خب عشق عاشقی. بله. الان هم بیشتر شعراش هم جنبه حماسی داره. اون تا دیگه به مرور زمان اون جنبه عاشقیش بیشتر شده، مثلا حماسی با عاشقی داره و هم نزدیک میشه، یعنی به خاطر اینکه من فکر می‌کنم طایفه ها تیره ها به هم نزدیک‌تر شدن و اون حماسه و بعضی وقتا جنگ‌هایی که به وجود میومد دیگه کم کم کمرنگ شده و بیشتر اون دوستی و عشق و محبت بینشون بیشتر شده. درسته میگم کوروش؟ موسیقی و اشعار قشقایی به تنهایی آدم رو تحت تأثیر قرار میده.
اما وجود آسمونی بیکران از ستاره که شهرنشینان از نعمت تماشای اون در همه جای جهان بی بهره‌اند، هر انسانی رو به راحتی به دنیای دیگه‌ای میبره و من اون شب با تماشای قطره‌ای از شکوه و عظمت خداوند در آسمون شب کوهستان آریجوق غرق در آرامش و هیجان بودم. جواد بلند شد دیگه، دور شد، بلند شد، زور شد باید بریم. بلند شد بریم. سلام صبح بخیر. خوبی؟ بلند شد بریم. الان میام. باشه بلند شد. من رفتم بیا. بلند شد. جواد بلند شد دیگه، زور شد. اومدم. زور شد. ساعت 5:10 صبح. وای چقدر سرده. دیشب اصلا نخوابیدم. 4 ساعت همش خوابیدم. سگم اصلا نمیذاش بخوام، اینقدر سر صدا کرد. خیلی کم میخوابن از شهر قشقایی، اونایی که دام دارن 4 ساعت 5 صبح بیدار میشن. خیلی دوست دارم باشون برم ولی اصلا جون ندارم، نای بلند شدن ندارم، خیلی خوابم میاد. اگه هم نرم نمیشه. برم. سرده. برم چپونی. اومدم. بیاید بیرون. خواب از سر من گرفتید. بیاید بیرون میرم. بدا. زندگی اشوری اصلا شوخی نداره. حتی اگه 1 ساعت هم خوابیده باشی صبح زود باید بلند شی و گله رو بری. چرا؟ برای که اگه این کار نکنی همه تو هم از گشتگی میمیرن، حتی اگه هوا خیلی سرد باشه. چقدر خاک میخوریم پشت گله. و همه فکر میکنن گله داری کار راحتیه. پیشه بیشتر مردم قشقایی دامداریه و دلیل اصلی کوچ عشایر از ییلاق به قشلاق و برعکسش وجود دام و دستیابی به خوراک تازه، یعنی علف برای همین دامه. خاک شد. باید تا پاشو کوه بریم؟ هر روز بریم. هر روز؟ من فکر کنم روزی 20 کیلومتر راه میری نه؟ روزی 30 کیلومتر راه رفتن خیلی ها. برای همین تو چربی نداریم. داریم اینجا ردشون میکنیم گوسفندا رو که از این مرتعه عبور بکنم، مرتعه اصلی آقا رضا اینا برسه، آقا رضا قشقایی تا اونجا بچرن. هر بنکو یا هر خانواده باید برخوش مرتعه داره و دام خودش رو فقط توی مرتعه خودش باید بچرنه. نمیتونه، اجازه نداره که توی مرتعه کسی دیگه برداره ببره. یه جنگ علفه. راه زیادی رفته بودیم و من از گرسنگی نای راه رفتن نداشتم. بنابراین جایی میون راه نشستیم تا کمی استراحت کنیم و چیزی بخوریم. بروش از تشنگی مردم. الان میریم رو چشم. ولی از گشنگی مردم. اولی به گشنگی مردم. ای بیارش این راه رو. گشنت شده؟ خیلی گشنمه. الان 3 ساعته که داریم همینجوری راه میریم و از صبحونه هیچ خبری نبود. هرچی هم به کوروش میگفتم میگفت هنوز وقتش نشده. چی آوردی کوروش صبحونه؟ کره. این نونو کره. کره میش آوردم برات. نونو کره میش. بزن تو رگ الان جون بگیری، خیلی راه امروز باید بریم. آره. بخور نوش جونت. عجب کره‌ایه. ببین من اگر اینقدر راه نرم
تو کوه و بیابون هیچ وقت اینقدر کره نمیخوام، چون کره خیلی کلسترولش بالاه، مخصوصا کره گوسفندی. آره خیلی. گله رفت اون اشکال نداره؟ نه اشکال نداره، زمین کلا دیگه مال خودمون. اون مرتب مال خودتونه؟ کلا مال خودمون. تا ساعت چند اینجایی الان دیگه؟ ما ساعت چند باید گله داری بکنیم؟ تا 12:01 باید اینجا باشیم. 12. بعد آره الان 8 صبح 9 10 12 4 ساعت دیگه باید اینجا باشیم. 4 ساعت دیگه باید اینجا باشیم. بعد دیگه رو بریم رو خونه بریم آب بخوره. کوروش تو که لیسانس عمران داری، تحصیل کرده هستی، دانشگاه هستی، چه جوری که الان میای اینجا چوپونی میکنی، کار میکنی برای مادر پدر طبیعت؟ یعنی ول کردی دانشگاه رو؟ ببین جواد، یعنی کارتو ول کردی؟ دانشگاه لیسانس گرفتی؟ نه من لیسانسمو گرفتم، اینجا هم دارم به پدر و مادرم کمک میکنم، چون واقعا پدر و مادرم خیلی زحمت برای ما میکشن. این کاری که میکنیم باید بالاخره کاری بکنیم که جبران زحماتشون بشه، بتونیم زحماتاشون رو جبران بکنیم دیگه. بالاخره کاری میکنیم که پدر و مادرمون شاد باشن، ازمون دلخور نشن، در کنارش به کار خودمون هم میرسیم. یعنی راضی که میای اینجا باشون کمک خیلی خیلی یا دوست داری نه ول بکنی اینجا رو برید تو شهر کار بکنی؟ اصلا هیچ وقت همچین کار نمیکنم، دوست دارم تا آخر عمرم همینجوری به پدر و مادرم کمک بکنم. دمت گرم بابا، خیلی تا جایی که بتونم همچین کاری میکنم. حالا تو زمینه مهندسی عمران هم کار میکنی؟ آره دیگه کار میکنم. همون برو داری همین برو. همون برو دارم همین برو. هم سر کار خودم هم به پدر و مادرم کمک میکنم. دمت گرم. پدر مادرت مشوقت بودن برای دانشگاه؟ 100% بله، خیلی خیلی اصلا واقعا پشتوانه خوبی بودن برام. خیلی زحمت برام کشیدن. کمک مالی هم پدر مادرت کردن یا نه؟ بالاخره آره پدر و مادرم کمک میکردن، خودم کار میکردم. دیگه نمیشد همه زحمت رو بندازیم گردن بابام اینا. دیگه بالاخره اونا بر خود خرج داشتن، برای خودشون. اونا دامداری خودش خرج خیلی داره. بعد خودمون کار میکردیم، ولی خب بیشتر خرجمون تو گردن پدر و مادرم. صحبت‌های کوروش منو تحت تاثیر قرار داد و نشون از تربیتی درست در خانواده‌ای اصیل داشت. در نگاه اول چوپانی کار ساده‌ای به نظر میرسه، اما در واقع چندان راحت نبود، چرا که جمع کردن به هدایت دام در تعداد زیاد زیر اون آفتاب سوزان کار دشواری بود. نمیتونی خرابکاری کردم، گوسفندا رفتم به سمت مرتع کسی دیگه. حالا 2 ساعته داره کوروش اینا رو جمع و جور میکنه. من که دیگه خسته شدم، من رفتم به سمتشون، همشون فرار کردن، یعنی بعد جمعشون کردم، رفتم به سمت مرتع همسایه‌شون. قرار بود کوروش تا عصر در کنار دام باشه. من اما خسته شده بودم، بنابراین به سیاه چادر پایین دست خانواده برگشتم. تمام مایحتاج زندگی عشایر قشقایی از دام تامین میشه، اما نه فقط از فروش دام. درآمد اصلی و مهم قشقایی ها از فراورده های شیری دام به دست میاد. کار شما سخت‌تره جمیله خانم یا همسر اول آقا رضا ترلان خانم؟ کار شما سخت‌تره؟ ترلان خانم چون بزرگتره کمتر کار میکنه؟ تو به خاطر پیریش کرده. سنش هم خب زیاده، الان نزدیک چند سالشه ترلان خانم؟ اون نزدیک 60 70. نه 70 که نمیشه. آقا رضا مگه چند سالشه؟ آقا رضا از کوچیک‌تره. آها آقا رضا از ترلان خانم چند سال کوچیک‌تره؟ 15 سال آقا رضا بزرگتره. شوخی میکنی؟ نمیدونستم، چقدر جالب. یعنی ترلان خانم 15 سال از آقا رضا بزرگتره؟ از او خیلی کوچیک‌تره. چی شد عشق عاشقی این دو تا با هم دیگه؟ نمیدونم عاشق هم دیگه شدن، هم دیگه رو گرفتن. خیلی جالبه. بعد پدر و مادر آقا رضا اجازه دادن؟ والا راضی هم نبودن، آقا رضا خودش زورکی گرفت. عجب. گوش نمیگرفت. ولی عوضش بچه‌ها به شما بیشتر کمک میکنن. بله بچه‌ها به ما خیلی کمک میکنن. اینی که داری الان میپزی چیه؟ چرا انقدر قهوه‌ایه؟ یه دیگه رنگش همینطوریه. یه قرقورد رنگش همینطوریه. قرقورد داری درست می‌کنی؟ قرقورد رنگش دیگه همینطوریه. ما شهری‌ها قرقورد رو همینجوری می‌خوریم برای تفریح و برای اینکه از مزه‌اش لذت ببریم، اما عشایر قشقایی قرقروتی که درست می‌کنن معمولا تو غذاهاشون استفاده می‌کنن و همینجوری خیلی کم می‌خورنش. برای گوشت ما. کلا این الان این کشک درسته؟ بله این کشک. کشک و قرقروت و اون چیه که تو کیسه است؟ با چکلیک و اینا لولک. لورک پخته. اینا از اون روز لحظه‌ای که شیر رو می‌گیرید شما تا به اینجا برسه چه جوری میشه؟ ما شیر می‌گیریم و می‌دوشیم، حیونا رو می‌دوشیم، شیر می‌گیریم، ماست درست می‌کنیم. درسته. اون ماست می‌ریزیم تو نیره و تو پوست. تو پوست آن. تو پوست. مشک. بله. خب مشک می‌ریزیم و
دوغ و کراوچی درست میکنیم. دوغش یعنی ماستو که ریخی توی پوست آب بهش میریزی بعد دوغ میشه میزنید میزنیم هم دوغ میشه. کرشو میگیری. کرشو گرفتید اون دوغو چیکار میکنید؟ کرش که روغن میکنیم دوغش هم که میپزیم. کرش تبدیل به روغن میکنن. اینجا کره نمیمونه چون خراب میشه. کره رو میجوشونن انقدر میجوشوننش که با یه کارایی میکنن که روغن میشه. همین روغن زردی که خیلی مشهوره تو شهرها و گرون قیمته میشه روغن زرد. بعد دوغشو چیکار میکنید؟ بعد دوغش هم میپزیم. میکزیم لورک درست میکنیم. دوغشو که پختید میشه لورک. یه چیزی شبیه ماسکیسه‌ای اما ماسکیسه‌ای نیست. ماسکیسه‌ای نیست. ولی بهش میگن لورک. بله بهش میگیم لورک. لورک. بعد اونو چیکار میکنید؟ تو کیسه خب آبش که میره کشک درست میکنیم. آبش که رفت میشه کشک. تو این کشک چی میریزید؟ این کشک سبزی کوهی میریزیم توش. چه سبزیایی؟ چبیله، پیدومه، زیره، شبت، همه چی. همه رو از همین کوه میکنید. از این کوه جمع میکنیم. چقدر جالبه. و این یه بخش بسیار بزرگی از کمک اقتصادیه که از دام و محصولات شیری به دست میارن. کشک، روغن زرد، بعد پنیرشونه و خیلی چیزای دیگه است که واقعا اگر اینها نباشه از لحاظ اقتصادی به مشکل برمیخورن، چون فقط گوسفنداشون نمیفروشن که بخوام پول به دست بیارن. در کنارش اینها رو شما دارید. مثلا ماهی چقدر درآمد داره؟ اگر 200 تا گوسفند داشته باشید ماهی چقدر درآمد اینا هست؟ خوبه. این بهتر از فروش گوسفنده؟ خیلی درآمد. الان کشک کیلو 25000 تومانه. بله. 40000 تومانه. روغن کیلو 150000 تومانه. اونم این کشک و اون روغن. اون روغن بله. ببینم میتونم میخوره از این بخورم؟ بخور نوش جونش. این الان کاملا تازه است و خیسه. و توش پر از سبزی‌های معطر کوهیه که مال کوه اسم این کوه بود دولت قرین. این وقت خوش میشن دیگه من میریزم تو خشکش میریزم میبرم زمستون میخورم. دوباره زمستون. به خیلی خوشمزه است. بچه‌ها میریزم تو جیبش میخورم. دستپختت واقعا عالیه. البته دستپخت ترنا خانم خیلی خوشمزه است. بله. شما با ترنا خانم شده تا حالا به مشکل بر بخوری؟ با اینکه شما 2 تا همسر هستید در کنار آقا رضا زندگی می‌کنید. مشکل نداره. همدیگر دوست دارید؟ بله. هیچ وقت نشده بود یه مشکلی پیش بیاد؟ اصلا مشکل نداریم. به خاطر اینکه این بچه‌هامون زیاد دوست داره. باریکلا. بله. نه مشکل نداره. خودتون هم دوست داره؟ بله. ترنا خانم شما رو هم دوست داره؟ دیگه. باریکلا. دیگه ما توی همیشه هوای همدیگر داشتی بله. داره. کمک کردید. اون خیلی قشنگه. عصر بود و دیگه کار چندانی برای مردهای بنکو وجود نداشت. بنابراین منو به بازی میون خودشون دعوت کردن. خیلی کم پیش میاد بچه‌های قشقایی اینجا منطقه آلیجو بتونن در کنار همدیگه باشن و بازی بکنن، اما اگر یه همچین وقتی رو گیر بیارن حتما میان چوب بازی میکنن و چوب بازی ریشه در فرهنگ و تاریخ اقوام ایرانی داره، همینطور قشقایی‌ها یا بختیاری‌ها یا خیلی جای دیگه. و این بازی یه بازی کاملا حماسیه و در کنارش خب ورزش هم هست و خیلی مفرحه. برای خودم ترس. افتخار بز بیرد اوینی است خب قانون این بازی چجوریه؟ قانون بازی یکی باید اون چوبه رو بهش میگن پایه، اینم میگن چوب بزن. خب یکی باید پایه رو بگیره، اونم باید سعی کنه از زانو به پایین بزنتش. خب اگه از زانو به بالا چوب بخوره بی حساب محسوب میشه، یعنی اخراج میشه. آره اون طرف دیگه نمیتونه بازی بکنه. بعد با اون چوب کلفته هم میزنن؟ نه با اون فقط برای دفاعه. به نوع یه جوری جنگ به حساب میاد. تمرین برای جنگ دوستانه. ولی معمولا این بازی کجاها هست؟ اینا زمان جشن‌های عروسی این بازی مرسومه که بازی میکنن. خب دور زمینش حلقه زده میشه، بعد اونایی که اهل بازی هن به نوبت سر نوبت دونه به دونه خب بعدش من از زانو به پایین فقط باید بزنم. آره. هر دو تا پا رو میتونم بزنم؟ هر دو تا پا رو میتونم. چقدر خوب رفت با هوا. نتونستم. عجب چوب زدی. یا خدا میخواد منو بزنه. خوردم همون دفعه اول. بابا اینا خیلی واردن، اصلا نمیشه ماشین چه بازی کرد. نباید همونجور دیگه نباید تکون. من نباید تکون بخورم. دیگه باید چوبت برسه دیگه نمیتونی جلوتر بیایی. گولش بزن. گولش بزن. نزدمش. دیگه باید آماده باش. پس درست بود. بزن.
خوشبختانه بازی‌های محلی میون قشقایی‌ها هنوز رواج داره و چوب بازی در این میون از جایگاه ویژه‌ای برخورداره و همیشه در مراسم عروسی حضوری پررنگ داره. این رامین همش کامبیز یه دفعه میزنه. اومدم انتقام میگیرم. انتقام. با اینکه به هیچ عنوان مهارتی در چوب بازی نداشتم، اما این بازی منو واقعا هیجان زده کرده بود. البته خیالم راحت بود، چرا که قشقایی‌ها توی بازی هم حرمت مهمونشون رو نگه می‌دارن. وگرنه من باید با 2 پای کبود و زخمی به خونه برمیگشتم. عجب ضربه‌ای. حالا 2 تا چوب شکوندم. وای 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 وای. یعنی تو این بازی کسی شوخی نداره. بالاخره بازی تموم شد و من فرصتی پیدا کردم که با آقا رضا در اون طبیعت زیبا چند دقیقه‌ای صحبت کنم و در مورد ایل سوالاتی بپرسم. اما دل آقا رضا از زمونه پر بود و کار من به سوال نکشیده پای درد دلهای این پدر بزرگوار باز شد. جواد جان، بنده این اصالت ایل قشقایی با چنگ دندان نگه داشتم. ایوالله. و زجر زیان هم زیاد دارد و بچه هم مخالفن به این کار، مخالفت میکنن، ولی بنده میرم 8 نفر 10 نفر دعوت میکنم، یک کهره هم براشون میکشم، برام همکاری میکنه، این چادر بنده برپا میکنم و خودم خوشم از طبیعت میاد از قدیم تا حالا. حالا هم این تا خودم هستم این چادر سنت قشقایی باید نگهداری کنم و هر شکلی هست هر زجری بکشم باید این نگهداری بکنم. یعنی هر وقت که میای سیاه چادر رو پا بکنی بچه‌ها ناز میکنن؟ بچه‌ها ناز میکنن، مثلا بچه‌ام خانواده‌ام یعنی مخالفت میکنن. یعنی همسراتون؟ بله همسرامون. بعد میگه چرا نمیری خونه بخری، خونه بسازی، ما هم مثل مردم بریم شهری بشیم، روستایی بشیم و تو روستا زندگی کنم. گفتم بنده میگم من تا هستم، تا قدرت بدنی دارم باید تو چادر بشینم، چادر رو باید برپا کنم و هر سالم 10 نفر 8 نفر باید خرجش بکشم، همکاری بکنم چادر رو من برپا کنم و خودم هم زیاد علاقه‌مند این چادر و این طبیعت دارم، زیاد علاقه‌مند هستم و خوشم هم از زندگی بیرون میاد، از طبیعت میاد. حالا قبلا قدیما چجوری بود؟ شما زندگیتون خودتون و پدرتون حالا موقع چه شکلی بود؟ عرض دارم خدمتت. قبلا ما هر خونه‌ای که میدیدی این خونه‌های این چادر میبینی؟ بله. قبلا یه تیکه یه دست عشایر چادر سیاه داشت. درسته. مثلا یکی بزرگ داشت، یکی متوسط داشت، یکی کوچک داشت. ما بار شتر میکردیم. مثلا این بار شتر میکردیم، بار قاطر میکردیم، سواریمون ماشینمون هم اسب بود اون زمان. سوار اسب زین میکردیم. اسبای قشقایی معروف‌ترین اسبای دنیا. اسبای اصیل، اسبای جزو بهترین با نجات، اسبای با ارزش زین میکردیم، سوار میشدیم، اسلحه کول میکردیم، هر که اسلحه جوازی داشت میزد کول. بله. جلو شتر میرفت، جلو ایل میرفت، یورد پیدا میکرد، یه جای انتخاب میکرد، شتر میمد بارانداز بارمون مینداختیم، چادر میزدیم. اومد یه خونه مثل حالا گرفتاری زیاده اومد، گرفتاری نبود، مردم سرحال بود و علاقمند این زندگی، علاقمند بود و خوشش میومد. یه خونه میدیدی 7-8 نفر دوری خونه هست، مثلا یکی شترش میچرنه، 2 تا میشش میچرونه، یکی اسبش نوازش میکنه. ایل قشقایی این رسم رسومات داشت، این رسم عشایر این بود. بله. مثلا این چادر الان ما این نیسونه شده شتر قدیمی ما. بله. اصلا کلا طبیعت کم کم همه چیزش داره تغییر میکنه. تغییر کنه. سیستم زندگی ایل قشقایی اصلا عوض شده و تغییر کرده. منم از این طوری از خوشم نمیاد. میفهمم کاملا. من فقط از طبیعت خوشم میاد. دلم میخواد همون سیستم زندگی 70 سال پیش داشته باشیم. دیگه ما تا هستیم ایشالا سلامت باشی. خدا بهتون عمر طولانی با عزت بده. این سنت قبلی هم ما کنسل نکنیم، داشته باشیم. باریکلا. واقعا این اصالت‌های آدماست که میمونه، یعنی اصالت‌های آدماست که آدم‌ها رو به دیگران معرفی میکنه. هر کسی با زبانش، با فرهنگش و با اون سنت‌هایی که از
قدیمی ها از آب و اجدادشون همینطور بهشون به ارث رسیده با اونها شناخته میشن و اگر این از بین بره چی میشه؟ اصلا این زمان اون زمان بزرگ کوچیک بود، شرم حضور بود، بله، شرم حیا بود. این زمان نیست. عجب. این زمان شرم حضور نیست، بزرگ کوچیک نیست. ما از این کارا خوشمون نمیاد. سن سال ما هرچه اتو اشایر به اندازه سن سال ما خوششون از این راه روش نمیاد. همون راه روش پدر مادرش، همون رسم قدیمی ما خوشمون میاد و در نظر داریم. برای جوانای امروزی مثل اینکه جوانای امروزی نه دیگه خیلی عوض شدن. خیلی عوض شدن. بله عجب. خیلی عوض شدن. طبیعت هم عوض شده. خوشسالی شما که زندگیتون به آب و بارون بستگی داشته، همه چیزش داره از بین میره متاسفانه. ما زمانی بود که این درها رو میبینیم، بله، همش آب، یه تیکه آب میرفت. الان ما نزدیک 10-12 ساله که چشمون با آب این منطقه نیفتاده، فقط قناتمون یا 1/3 آب داره. افسوس. بله افسوس. 160,000 درخت ما اینجا داشتیم، الان 50,000 نداریم. همش خوش شد از بیابی، از خشکسالی. هیچ راه درآمدی هم ما غیر دامداری نداریم. اگه کسایی مثل شما دیگه خدایی نکرده 100 سال دیگه تو این ایل نباشن، وضعیت این فرهنگ و این سنت و این سیاه‌چادرها با اون زندگی اصیل 1 سال هم نمیکشه. 1 سال هم نمیکشه این تموم میشه. 1 سال که 12 ماه نمیکشه. افسوس. این راه رویشه تموم میشه، عوض میشه. اقوام و عشایر ایران در طی هزاران سال تکامل در طبیعت در نهایت به اوج هنر و شکوفایی در زندگی خودشون رسیدند. اما صنعتی شدن جوامع و برخی سیاست‌ها تأثیر بسیار عمیقی در زندگی اونها گذاشت، تا جایی که تغییرات زیادی در فرهنگ و نگرش اونها به وجود اومد و حالا خودشون امید چندانی به حفظ این سبک زندگی و فرهنگ و آداب و رسومشون که طی هزاران سال از نیاکانشون به اونها رسیده ندارن. در گذشته جوامع پیشرفته امروزی اقوامی وجود داشتند که با بی‌اعتنایی مسئولین اون کشورها در اون زمان زبان، لهجه، فرهنگ و آداب و رسوم اون اقوام کم کم از بین رفت و اونها وقتی پی به ارزش اون اقوام و سبک زندگی و فرهنگ اونها بردن که دیگه دیر شده بود و دیگه اون دارایی‌های بسیار با ارزش غیر قابل برگشت بود. شاید بشه گفت که ایران در میون کشورهای جهان از لحاظ داشتن اقوام مختلف با فرهنگ‌ها و زبان‌های گوناگون در کنار اقلیمی متنوع جزو برترین کشورهاست و این در صورتی که بسیاری از کشورهای پیشرفته در آرزوی داشتن چنین تنوعی هستند. همه کشورها برای موزه‌های خودشون ارزش زیادی قائلند. از اونها به خوبی حفاظت می‌کنند و حتی از اونها درآمد خوبی کسب می‌کنند. بیشک اندک اقوام و عشایری که هنوز اصالت‌های خودشون رو حفظ کردن مانند موزه‌ای زنده و بسیار با ارزش هستند. اما شوربختانه هرگز به چشم نمیان و از سبک زندگی، فرهنگ، سنت‌ها، موسیقی، لباس‌ها، صنایع دستی و زبان و لهجه‌هاشون حفاظت نمیشه. در صورتی که این اصالت‌ها در دنیای امروز بسیار نایاب، با ارزش و البته درآمدزاست. هویت هر کشور رو فرهنگ اقوام و مردمون اون کشور می‌سازن. سوال اینجاست که اگر اصالت‌های اقوام مختلف و بسیار با ارزش در کشوری از بین بره، چه چیزی برای اون کشور باقی خواهد موند؟ ایران به تنهایی و فقط با تنوع اقلیمی و اقوام گوناگون که در خود جای داده، قدرت و قابلیت این رو داره که با برنامه‌ریزی و مدیریتی درست در صنعت گردشگری درآمد بسیار بالایی رو کسب کنه و با این درآمد جامعه عشایری و روستایی رو صاحب منافع مادی و معنوی کنه. جوامعی که با کسب درآمد از این راه دیگه حاضر به ترک روستاها یا زندگی عشایر خود نیستند و بهترین حافظین میراث تاریخ، فرهنگ و طبیعت خودشون خواهند بود. اما شوربختانه هنوز خیلی از عشایر ایران از نعمت آموزش و پرورشی مطلوب و خدمات بهداشتی و درمانی سیار بهره مند نیستند. آقا یکی از قشنگ‌ترین لحظه‌های زندگی من پیش شما و خانواده عزیزتون گذروندم. بابت همه چیز دست در نکنه، ممنونم. برای ما هم افتخاره. ما الان علاقه‌مند شدیم، ناراحتیم که شما خیلی بریم. درسته، منم دلم برات خیلی تنگ میشه. اختیار قربونت برم. ممنونم. خواهش
دوستای قشقایی درجه یک و با فرهنگ جدیدی رو پیدا کردن. ما کوچیکیم فرمایید. اومدن شما هم برای ما افتخاره. قربونت برم. خیلی محبت دارید. شما خیلی زحمت خیلی آشنایی با شما یه افتخار بزرگ. زنده باشید. فدا باشم. جمیله خانم خیلی زحمت کشیدید. بهتون زحمت دادید. زحمت کشید. خوشحال شدید. ایوب جان عزیزم. خیلی زحمت کشیدید. با اون صدای قشنگه. با اجازهتون خیلی لطف کردید. خدا نگهدارتون. خدا نگهدارتون. خداحافظ. سفر من به پایان خودش رسیده بود و باید به خونه برمیگشتم. هرچند قلباً خودم رو متعلق به همین خونه ها و همین اقوام اصیل و سخاوتمند میدونستم. سوالهای زیادی من رو درگیر خودش کرده بود. آیا فرزندان تمام عشایر ایران صاحب مدارس عشایری با کیفیت مطلوب خواهند شد؟ آیا این مردم اصیل که هویت ملی ایران عزیز رو تشکیل دادن از پزشک سیار و سیستم بهداشتی و درمانی مناسبی بهره‌مند خواهند شد؟ آیا اقوام مختلف ایران به همراه فرهنگ و آداب و رسومشون به ثبت ملی و حتی جهانی خواهند رسید؟ آیا در صنعت گردشگری ایران به گردشگری عشایری و عشایر ایران که جزو با ارزش‌ترین دارایی‌ها و هویت ملی ایران محسوب میشن توجهی خواهد شد؟ با دنیایی از آرزوهای خوب برای عشایر قشقایی و صنعت گردشگری ایران اونجا رو ترک کردم، بدون اینکه کوچکترین اثر بدی از خودم در طبیعت یا فرهنگ عشایر عالی‌جو به جا بگذارم.